با سلام، امید هستم. با یه آموزش دیگه در خصوص پاورکوئری در خدمت شما هستم. توی این آموزش میخوام با تابع List.Select آشنا بشیم. تابع List.Select تابعیه که خیلی جا میتونید ازش کمک بگیرید. این تابع به این صورت تعریف میشه که 2 ورودی دریافت میکنه. ورودی اول لیست شما هست و ورودی دوم فانکشنی که برای استخراج داده ها از اون لیست ازش استفاده میکنه. تمامی نکات توی ورودی دومه و همیشه خروجی این تابع مجموعه ای از داده های لیست اوله، یعنی زیر مجموعه در واقع. شما با استفاده از این تابع داده های یک لیست رو فیلتر میکنید و توی خروجی نمایش میدید. بریم ببینیم به چه صورت از این تابع میتونیم استفاده کنیم. با یه مثال ساده شروع کنم. فرض کنید که این داده ها لیست مد نظر من باشه و من بخوام فقط داده های مثبت رو ازش خارج کنم. میرم روی fx یک کلیک میکنم تا یه استپ جدید ایجاد بشه و میام تابع List.Select رو مینویسم. List.Select ورودی اول همونطوری که گفتم یه لیسته، همون لیست سورس ما اینجا هم میبینید. ورودی دوم فانکشن تعریف میشه که باهاش مشخص میکنیم چه داده هایی رو فیلتر کنیم. من این رو با ایچ شروع میکنم، آندرلاین بزرگتر از صفر. ایچ آندرلاین در واقع یک روش تعریف فانکشنه که در موردش جلوتر صحبت میکنم. اما آندرلاین مشخص میکنه تک تک این ورودی ها را. ایچ رو فرض کنیم که پیش فرض ما وارد میکنیم، پس آندرلاین تک تک این ورودی ها رو مشخص میکنه. اما بهش گفتیم اگر تک تک هر کدوم از این ورودی بزرگتر از صفر بود فیلتر بشه و توی خروجی نمایش داده بشه. اینتر کنم، میبینیم که این داده های مثبت رو به من نمایش میده. اگه به جای بزرگتر از صفر بنویسم بزرگتر از 4، داده های بزرگتر از 4 رو به من نمایش میده. نکته که اینجا وجود داره، تعریف فانکشن رو میتونم به جای ایچ آندرلاین به این صورت تعریف کنم. بیام نام متغیرم رو توی پرانتز بنویسم، یه مساوی بزرگتر بذارم و از این به بعد به جای آندرلاین از x به عنوان معرف هر یک از ردیف های لیست سورسم استفاده کنم. میبینید که نتیجه با حالت قبلی هیچ فرقی نمیکنه و این رو اگه بکنم بزرگتر از صفر مشابه حالت قبلی میشه. اما اگه من بخوام همزمان 2 شرط رو بذارم، مثل این حالت که بگم بزرگتر از صفر باشه اما مقدارش از 7 کوچیک‌تر باشه، میتونم اینجا یه اند بذارم و بگم دوباره x کوچیک‌تر از 7 این بار. به خاطر اینکه یک بار این متغیر x رو تعریف کردم دیگه نیازی نیست برای حالت دوم مجدد تعریفش کنم. میبینید که نتیجه به این صورت نمایش داده میشه و میتونم به جای and or بذارم، بگم یا داده هایی که از 0 بزرگتر یا از 7 کوچکتر. در واقع کل داده همون رو پوشش میده، مگر اینکه این را جابجا کنم بگم 7 و این رو بگم 0. داده هایی که بین 0 تا 7 رو نمیخوام، بقیه داده ها رو میخوام. توی این قسمت تعریف فانکشن شما میتونید حتی از توابع دیگه استفاده کنید. مثلا میخوام داده های فرد رو استخراج کنم یا زوج رو استفاده کنم، میتونید number.odd number.even رو اینجا استفاده کنید. میایم بگیم که number، اینجا بیام بگم each number.odd is odd. ببخشید یادتون باشه حروف اول n i و o باید بزرگ باشه و آندرلاین رو اینجا میذارم. گفتم each فیکس استفاده میشه و آندرلاین مشخص کننده تک تک ردیف های لیست اصلی مونه. پس وقتی که number.isOdd آندرلاین میذارم فقط داده های فرد رو به من میده و اگر even بذارم فقط داده های زوج رو به من میده. اگر بخوام داده های زوج مثبت داشته باشم مشابه حالت قبلی یه and و آندرلاین بزرگتر از 0 رو اینجا اضافه میکنم. این نکته ریز اینجا بگم خدمتتون، توی تعریف فانکشن ها من میتونستم توی این مثالی که داده های زوج رو میخوام ایچ و آندرلاین رو حذف کنم و به این صورت بنویسم. این حالت خاصیه که شما یه فانکشن دارید حاصلش ترو فالسه و توی ورودی دوم این تابع میخواین ازش استفاده کنید. اگه بریم سراغ مثال بعدی و من بخوام از بین اعداد و مدها فقط اعداد را استخراج کنم، میتونم از تابع value.is استفاده کنم. میام یه دونه استپ جدید میزنم، مثل قبل میزنم List
List.Select. من معمولا بین این توابع چون اعداد داره دات رو نمی‌نویسم، پیوسته می‌نویسم که با زدن تب خودش حروف بزرگ رو به من نمایش میده. سورس به عنوان ورودی اول، اینجا باید فانکشنم رو بنویسم. می‌نویسم each value dot is پرانتز باز underline type text. تایپ و تکست رو اینجا باید حتما حروف کوچک بنویسید. value dot is میاد underline تک تک این ردیف ها رو چک میکنه. اونهایی که تایپشون تکست هست true به شما میده، اونهایی که نامبر یا هر چیزی غیر از تکست هست رو فالس به شما میده و نتیجه این تابع میشه فقط متن ها. اما تو مثال دیگه من میخوام متن ها رو فیلتر کنم بر اساس حروف اولشون. اونهایی که حروف اولشون او هست میخوام استخراج کنم. چطور این کارو میکنم؟ یه fx میزنم، دوباره میام اینجا لیست کات کنم List.Select، ورودی اول اسم لیستم هست، ورودی دوم یه ایچ میزنم text.add. text.add میاد اولین یک کاراکتر رو جدا میکنه بر اساس اون ایندکسی که شما مشخص کردید. آندرلاین رو میذارم، یعنی توی تک تک این ردیف های لیستم بیا اولین این ورودی رو میذارم صفر، اولین کاراکترش رو جدا کن. اگه مساوی بود با او بیا به من نمایشش بده. اما نکته‌ای که وجود داره پاورکوئری نسبت به حروف بزرگ و کوچیک حساسه. پس اگه من بخوام اینجا اوی بزرگ بنویسم میبینید که یه رکورد دیگه میده، اگه اوی کوچیک بنویسم یه رکورد دیگه میده. تو این حالت من میتونم 2 تا روش داشته باشم که نسبت به حروف کوچیک و بزرگ حساس نباشه. میام اینجا یه اور میذارم، یکیشون رو با اوی بزرگ می‌نویسم، یکیشون رو با اوی کوچیک. این یه روشه. روش دوم میام این رو پاک میکنم و میام این پشت این تابعی که دارم تکست لوور رو می‌نویسم. یعنی اون حرف اول این داده ها هرچی بود اول بیا کوچیکش کن، یه دات اینجا یادم رفت، و بعد کوچیک شده رو اون حرف کوچیک رو بیا با این او مقایسه کن. می‌بینید که به درستی داره انجام میده. به عنوان یک چالش سعی کنید که شما List.Select رو طوری استفاده کنید که داده ها یا مواردی که فقط 3 کاراکتر هستن رو بتونید باهاش استخراج کنید. فرمولش رو حتما برام تو کامنت بنویسید.